طرز تهیه یتیمچه خوشمزه به روش سنتی. مواد لازم: بادمجان 500 گرم، گوجه فرنگی پوست گرفته شده و ریز خرد شده 500 گرم، سیب زمینی مکعبی خرد شده 1 عدد، فلفل دلمه‌ای ریز خرد شده 1 عدد، سیر رنده شده 3 حبه، پیاز نگینی شده 1 عدد بزرگ، رب گوجه فرنگی 1 قاشق غذاخوری، پودر زردچوبه 1 قاشق چایخوری، پودر فلفل سیاه 1 قاشق چایخوری. ابتدا بادمجونا رو پوست گرفته و به شکل مکعبی خرد کنید. 1 قاشق چایخوری نمک به بادمجونا اضافه کرده و با دستتون کاملا بادمجونا رو زیر و رو کنید و برای 15 دقیقه بادمجونا رو کنار بگذارید. روی حرارت ملایم رو به بالا پیازهای نگینی شده رو برای چند ثانیه تفت بدید. سپس سیر رنده شده رو اضافه بکنید و به تفت دادن ادامه بدید تا پیازها کاملا نرم بشن. بعد از نرم شدن پیازها فلفل دلمه‌ای رو اضافه کنید. همچنین بادمجونا رو اضافه کنید و کاملا تفت بدید تا بادمجونا کاملا نرم بشن. بعد از اینکه بادمجونا مقداری نرم شدن، پودر زردچوبه و فلفل سیاه رو اضافه کنید. همچنین رب گوجه رو اضافه کنید و مواد رو کاملا با هم مخلوط کنید و برای چند ثانیه تفت بدید. سپس گوجه فرنگی ها رو به مواد اضافه کنید و کاملا مخلوط کنید. سپس سیب زمینی ها رو اضافه کنید. همچنین نیم لیتر آب به مواد اضافه بکنید. نمک رو به مقدار کافی اضافه کنید. مواد رو با هم مخلوط کنید. حرارت رو ملایم کنید. درب قابلمه رو گذاشته و اجازه بدید به مدت 20 الی 30 دقیقه مواد کاملا پخته بشه. اصولا یتیمچه رو بعد یه مقدار آبدار بردارید و نذارید آبش زیاد کشیده بشه. احیانا اگر در زمان پخت سیب زمینی ها کامل پخته نشد، میتونید یه مقدار بیشتر آب به مواد اضافه کنید. بعد از نیم ساعت، زمانی که تمام مواد کاملا پخت، یتیمچه رو از روی حرارت بردارید. با استفاده از یک گوشتکوب مواد رو مقداری له کنید تا یتیمچه فرم بهتری به خودش بگیره. یتیمچه آماده سرو هستش. میتونید با نون تازه سنگک میل کنید. همچنین اگر دوست داشته باشید میتونید آب لیموی تازه بهش اضافه کنید.